بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای عزیز، خوش آمدین دوباره به چینل یوتیوب ایمالز IT LAB. امروز سیومین درس ویندوز سرور 2019 را میخوایم برای شما آماده بسازم. اگر میخواین که همه ویدیوهای ویندوز سرور 2019 به دسترس شما قرار بگیرد، پس چینل یوتیوب ایمالز IT LAB را سابسکرایب نموده و زنگوله را فشار دهید. موضوع امروز ما How to install a client in virtual machine. چطور ما میتونیم که یک کلاینت یعنی منظورم ویندوزش تو میتونیم در ورچوال ماشین خود انستال بکنیم. قسمی که ما ویندوز سرور 2019 را در ویدیو گذشته ما انستال کردیم، در این ویدیو هم همون طوری که ما سرور انستال کردیم ویندوز هم همون طور انستال میشه. اما در قدم نخست باید ما یک ورچوال ماشین بسازیم. بالای Create a new virtual machine کلیک میکنین، تیپیکال انتخاب میکنید و نکست میگین. این مکمل آپشن ها را ما در سرور شرح دادیم که اینستالر دسک چی کار میکنه، اینستالر دسک ایمیج فایل آیزو چی کار میکنه و یا I will install the operating simulator چی کار میکنه. این هم نکست میگیم. مایکروسافت ویندوز، شما ببینین چی ویندوز در اینستال بکنین، چی 8 اینستال بکنین، چی 7 اینستال بکنین. ویستا ایکس پی همش یک قسم است. ما در این قسمت میخوایم چی کنم؟ ویندوز 8 میخوایم اینستال بکنم. امی 8 که اینستال کردی یا 7 اینستال میکنی، در اینستال میکنی، همش یک قسم اینستال میشه. نکست. و بعد در این قسمت میخوای که چی نام داشته باشه، ما نوشته میکنم که Windows underscore 8.1 و ایره هم نکست میگم. با سرور ما 60 جی بی مکزیمم دیسک قرار میدادیم، اما با ویندوز ما 30 جی بی قرار میدم و سپلیت ورچوال دیسک اینتو مولتیپل فایل انتخاب میکنم که بعدا اگر ما می فایل ما امی ورچوال ما در هر کامپیوتر که باز بکنم کار بده. فینیش میگم. قسمی که ما در سرور 2019 دو آپشن تغییرات آوردم، در ویندوز هم دو تغییرات میارم. اول تغییرات میام در قسمت ساتا یعنی سیدروم ما من چی میگم؟ آیزویش دارم. براوز در درایو ایمالز IT LAB آمده، ویندوز 8.1 انتخاب میکنیم و همچنان نت انتخاب نمیکنیم به خاطر که ما بعدا بتونم که سرور با ویندوز 8 جوین بسازم. اگر نت انتخاب بکنم نمیشه، اما اگر هاست اونلی رو انتخاب بکنم باز جوین میشه. این هم اوکی میگم. در صورت که اوکی گفتم، حالا ما چی میکنم؟ پاور آن دیس ورچوال ماشین کلیک میکنم. منتظر میباشیم که آپشن بعدی بیاید که بخیر پیش بریم. شما میتونید در ورچوال ماشینتون ویندوز 10 اینستال بکنین، ویندوز 7 اینستال بکنین، ویندوز 8 یعنی هر ویندوز را که خواسته باشین اینستال کرده میتونین. ما ویندوز 8 فعلا ایمیجش همراه ما بود، خواستم برای شما ویندوز 8 اینستال بکنم. لنگویج تو اینستال بای دیفالت امی ستینگ می باشه، ما هم بای دیفالت امی ستینگ میمونم و نکست میگم. بعدن کلیک میکنم اینستال ناو. Step is starting. آپشن بعدی میگه که آیا شما قبول دارین که ویندوز اینستال بکنین؟ بله، تک مارکش میکنین و نکست میگین. اگر قبلا شما ویندوز 8 اینستال داشته باشین یا ویندوز 7 اینستال داشته باشین، اگر رو تبدیل بکنین به ویندوز 10 اپگرید انتخاب میکنید. و یا اگر بخواین که بعض فایل های جدید اینستال بکنین هم میتونین اپگرید انتخاب بکنین. خب من میخوام که کاستوم انتخاب بکنم، اینستال ویندوز اونلی ادوانسد و ما برای چی کردم؟ 30 جی بی را قرار دادیم. ما یک درایو میخوایم داشته باشم، نکست میگم. تا وقتی که این آپشن تکمیل میشه ما ویدیو را پاز میکنم به خاطر که ویدیو ما طولانی تر نشه. ان شاء الله آپشن بعدی که آمد ما ویدیو را دوباره ریزیوم خواهد کردم. خب وقتی که آپشن تکمیل میشه کامپیوتر شما ریستارت میشه. وقتی که کامپیوتر شما ریستارت میشه، منظورم یعنی ورچوال ماشینتون ریستارت میشه، در اینجا برای شما میگه که پی سی نیم نام بتین برش. اینجا آمده یک نام برش میتیم. به طور مثال من نام میتم که صوفی زاده و ایره هم نکست میگم. در صورت که من در اینجا نکست گفتم، use express setting کلیک میکنین. checking your internet connection. اگر ما اینترنت داشته باشیم خب ما به شکل آنلاین میتونیم چیزی که کارآمد است تطبیق میکنیم، اما اگر نداشته باشیم باز ما اجازه میده که شما یک اکانت لوکال بسازین. منتظر میباشیم. در این قسمت ببینین your account Windows having trouble. من را فول اسکرین میکنم. اینجا آمده create a local account. ما یک اکانت لوکال میسازم. نوشته میکنم که صوفی زاده پسورد میتونم
admin @123 و اینجا هم پسورد میتونم دوباره تکرارش میکنم admin @123 یک هند برای خود میتونم که admin و اینجا هم فینیش میگم. خب پسورد میگه مچ نکرده admin @123 admin @123 و اینجا هم admin. یک بار میبینیم که admin @123 اینجا کلیک میکنم admin @123 درست است و فینیش میگم. در صورت که فینیش گفتم حال از امو تنظیماتی که از ما خواسته شده بود در حال تکمیل شدن است و صفحه دسکتاپ ویندوز 8 با ما ظاهر میشه. خب صفحه دسکتاپ ویندوز 8 ما آمد. در این قسمت کلیک میکنم دسکتاپ و این هم صفحه دسکتاپ ویندوز 8 ما. و ما یک ذره سایز زیر هم این اسکرینش میخوایم فول بسازم. 1280 بر 720 میگیرمش. اپلای و این هم کیپ چینج اوکی. در قسمت پرسونالایز آمده چینج دسکتاپ آیکن که مای کامپیوتر یوزر فایل نتورک و کنترل پنل در صفحه اسکرین ما ظاهر شود و این هم اینستال کردن کلاینت و یا هم ویندوز در ورچوال ماشین ما. اگر ویدیو مورد پسند شما قرار گرفت پس ویدیو را لایک کرده و چینل یوتیوب ایمالز IT لاب را سابسکرایب بکنید و زنگوله را فشار دهید تا همه ویدیوها آن تایم به دسترس شما قرار بگیرد.